شیوه اول اینه که پول خودتو برای خودت خرج کنی. وقتی پول خودتو برای خودت خرج میکنی خیلی مراقبی که اونو سر چی خرج میکنی. مطمئن میشه که بیشترین چیزو از پولت به دست میاری. شیوه دوم این که پول خودتو صرف دیگران بکنی. یه میخری، شام مهمون میکنی، خلاص پولتو صرف کس دیگه میکنی. خیلی مراقبی که زیاد خرج نکنی. مبلغو پایین نگه داری. اما خیلی نگران این نیستی که اون شخص دیگه از پول تو چی بهش میرسه. توجهی که به خرید هدیه برای دیگران میکنی قابل مقایسه با توجهی که به خرید چیزی برای خودت میکنی نیست. شیوه سوم اینه که پول دیگرانو، مثلا دولتو، میگم پول دولت، منظور واقعا پول مالیات دهنده هاست که دولت دستشه. وقتی پول کس دیگر رو خرج خودت میکنی، برای مثال به حساب شرکت نهار میخوری، پول رئیس تو صرف خودت میکنی، خیلی مراقبی که واقعا چیزای خوبی به دست بیاری. مثل نهار عالی، چیزای درست رو انتخاب میکنی، اما چندان نگران هزینه نیستی. دنبال ارزون ترین چیزا نمیری. بی‌دقتی و اهمیتی نمیدی. شیوه چهارم اینه که پول کس دیگه ای رو خرج یک کس دیگه بکنی. میشی کسی که مسئول پخش پول کمک رفاهی به نیازمند است. هدف تو اینه که زندگی خودت بهتر کنی. بیشتر آدم‌ها غرض انسانی دارن و میخوان که بهترین کاری که میتونن بکنن، اما تو به هیچ وجه اونقدر مراقب خرج کردن نیستی وقتی که پول کس دیگه ای رو خرج یه نفر دیگه میکنی. اینا 4 شیوه خرج کردن پوله.